میخوام امروز در مورد مولتیمتر صحبت کنم. انواع مختلف مولتیمتر، RMS، ترو RMS، سلکتور، اوتو رنج و نحوه استفاده از مولتیمتر رو توی این ویدیو با من همراه باشید. مولتیمتر یا آمتر دستگاهی که برای اندازه‌گیری کمیت‌های الکتریکی مانند اختلاف پتانسیل یا همون ولتاژ، آمپراژ یا همون جریان، ظرفیت خازن، تست دیود، تست اتصال کوتاه و اندازه‌گیری مقدار مقاومت الکتریکی یا همون اوم ازش استفاده میشه که با اون میشه سلامت یک قطعه یا مشخصات یک قطعه رو اندازه‌گیری کرد. تمامی مولتیمترها با یه تفاوت جزئی شبیه هم هستن. مولتیمترها رو به دو دسته اوتورنج یا غیر اوتورنج یا همون منوال تقسیم بندی میکنیم. توی مولتیمترهای منوال زمانی که شما به عنوان مثال میخواین یه مقاومت الکتریکی رو اندازه بگیرید، یه مقاومت 150 اومی رو اندازه بگیرید، باید سلکتور مولتیمتر بذارید روی 200 اوم و بعد مقدار دقیق مقاومت رو اندازه بگیرید. اما توی مولتیمترهای اوتورنج ساده شده، فقط کافیه که سلکتور رو بچرخونید روی اون کمیتی که میخواید اندازه بگیرید، اندازه‌گیری دقیق خودتون رو انجام بدید. مثلا روی مقاومت میذارید و مقاومت رو اندازه میگیرید. هر مقاومتی با هر اندازه‌ای رو میتونید با مولتیمتر اوتورنج اندازه‌گیری کنید. مولتیمترها دو نوع دیگه هم هستن، RMS و ترو RMS، که روی دفترچه راهنماشون یا روی خود مولتیمتر نوشته شده که RMS یا ترو RMS، که من الان یه مولتیمتر ترو RMS نشون میدم که دقیقاً این قسمت روی مولتیمتر ویکتور VC97 قسمتی که پراپ قرمز داره بالاش نوشته ترو RMS. تفاوت اصلی اونها توی قابلیت اندازه‌گیری ولتاژ و جریان AC غیر سینوسیه. یعنی در صورتی که موج ما غیر سینوسی باشه، این ترو RMS و RMS تفاوتش مشخص میشه. در شکل موجهای غیر سینوسی مولتیمترهای ترو RMS اندازه دقیقی به ما میدن، اما مولتیمترهای RMS دارای خطای قابل توجهی هستن که این بحث تخصصی تر میشه. من وارد این بحث نمیشم، فقط بهتون بگم که مولتیمتر RMS و ترو RMS تو نحوه محاسباتشون هستش که زمانی که مولتیمتر ترو RMS میخواد یه موجی رو غیر سینوسی رو اندازه گیری کنه، یه دقت محاسبات بالاتری داره. به خاطر همین زمانی که ترو RMS میخواد شما مثلا یه ولتاژ الکتریکی رو میخواید اندازه بگیرید، این ولتاژ یا همون اختلاف پتانسیل رو اندازه بگیرید، زمان طولانی تری رو نسبت به مولتیمترهای RMS این عدد دقیق رو به شما نشون میده و به خاطر همین محاسبه دقیق تره که شما میتونید موجهای غیر سینوسی رو با ترو RMS اندازه بگیرید. هنگام کار با مولتیمتر به چند تا نکته باید خیلی دقت داشته باشید. وقتی که میخواید با مولتیمتر جریان رو اندازه بگیرید، حواستون باشه که مولتیمتر حتما باید به صورت سری توی مدار قرار بگیره. یه نکته دیگه این که مثلا مولتیمتر ویکتور VC97 من معرفی کردم چون بیشتر تعمیرکارا از این مولتیمتر دارن استفاده میکنن. توی قسمت‌های از مولتیمتر که کام، آمپر یا میلی آمپر مشخص شده، شما باید پراپ ها رو دقیق و درست سر جای خودشون قرار بدید. یعنی شما نباید وقتی که پراپ قرمزتون روی ولتاژ هست جریان رو اندازه بگیرید و وقتی که روی دیود هست جریان رو اندازه بگیرید. این باعث سوختن مولتیمتر میشه. هر بخشی برای خودش پراپ مشخصی رو داره، باید با دقت و به همون صورت صحیح قرار بگیره. وقتی که شما میخواید اختلاف پتانسیل یا ولتاژ رو اندازه بگیرید، مولتیمتر رو باید به صورت موازی توی مدار قرار بدید. مثلا شما میخواید ولتاژ سریع خازن رو اندازه بگیرید، باید دقت داشته باشید که مولتیمتر رو به سر پایه منفی و مثبت خازن بزنید و سلکتور مولتیمتر هم دقیقاً روی ولتاژ باشه و مقدار ولتاژ سر خازن رو اندازه بگیرید که به راحتی میتونید با مولتیمتر اندازه گیری کنید. حالا من در ادامه یا همون جلسه بعدی قرار اندازه گیری دقیق قطعات الکتریکی رو با مولتیمتر بهتون نشون بدم که بتونید به راحتی هر قطعه ای رو اندازه گیری کنید. وقتی با مولتیمتر میخواید مقدار مقاومت رو اندازه بگیرید، برق دستگاه رو حتما قطع کنید چون مطمئنا به دستگاهتون آسیب میرسه. و یه نکته خیلی مهمی که وجود داره اینه که شما وقتی که میخواید با دستگاه‌های غیر اوتورنج، این دستگاه‌ها نه، با دستگاه‌های منوال یا غیر اوتورنج میخواید
اندازه‌گیری رو انجام بدید، حواستون باشه که سلکتور رو همیشه بالاتر از اون محدوده‌ای که قراره که اندازه بگیرید قرار بدید. مثلا شما میخواید ولتاژ 10 ولتی رو اندازه بگیرید. وقتی که ولتاژ 10 ولتی رو اندازه میگیرید، اگر شما میدونید که این محدوده ولتاژ توی 10 ولت، باید مثلا مولتیمتر رو حتما بذارید روی 20 ولت و بعد اندازه‌گیری رو انجام بدید. یا اگر نمیدونید واقعا ولتاژ چقدره، از بالاترین عدد شروع کنید و مقدار ولتاژ دقیق رو به دست بیارید، چون در صورتی که مقدار ولتاژ بیشتر از اون عددی باشه که مولتیمتر داره اندازه میگیره، مطمئنا آسیب به مولتیمتر میرسه و دستگاهتون خراب میشه یا از کالیبره میفته. یه نکته خیلی مهمتر اینه که وقتی که شما به عنوان مثال میخواید یه مقاومتی رو اندازه بگیرید، مولتیمتر رو توی حالت اوم یا همون مقاومت قرار میدید و پراپ ها رو به دو سر مقاومت وصل میکنید. حواستون باشه که اول اینکه این مقاومت با بقیه المان ها موازی نباشه، چون مطمئنا عدد درستی رو بهتون نشون نمیده. و دومین نکته این که خب قطعات خیلی زیادی روی بورد وجود داره. شما اگر بخواید تمام این قطعات رو وردارید و تست کنید، زمان خیلی زیادی رو میگیره. شما روی بورد قطعات رو تست میکنید و اگر به قطعه مشکوک شدید، یکی از پایه های اون قطعه رو از مدار جدا میکنید، بعد مجدد تست میگیرید. اگر اوکی بود، خب دوباره سر جاش میذارید و به ادامه کارتون میرسید. در غیر این صورت اگر باز هم مشکوک شدید، کل قطعه رو از مدار جدا میکنه، چون در این صورت زمان کمتری برای شما صرف میشه و خیلی سریعتر میتونید قطعه معیوب یا عیب رو پیدا کنید. کلید سلکتور رو با سرعت نچرخونید. خیلی مراعات کنید سر چرخوندن کلید سلکتور و از دستگاهتون مراقبت کنید. ضربه نزنید به این دستگاه، چون با ضربه زود آسیب میبینه. عصای دست تعمیرکار، یعنی شما اگر میخواید تعمیرکار خوبی باشید، باید یه مولتیمتر خوبی داشته باشید و از مولتیمتر به خوبی استفاده کنید و تمام رمز و رازهای مولتیمترتون رو بدونید. خب من در ادامه با همین ویکتور VC97 مولتیمتری که دست همه تعمیرکاراست تست قطعات رو میگیرم و به سادگی بهتون میگم که چجوری میتونید بفهمید که یه قطعه خرابه یا سالمه، یا مشکوک شدن به یه قطعه و اینکه چجوری بتونیم تست صحیح و درستی رو از قطعات روی بورد و بیرون از بورد ازشون بگیرید. اگر ویدیو براتون مفید بود، لایک کنید و کامنت بذارید و سابسکرایب فراموشتون نشه. شما میتونید بخش‌های مختلفی از ویدیوهای تعمیرات بورد الکترونیکی و آموزش الکترونیک کاربردی رو ببینید. حتما بعد از دیدن ویدیو بخش‌های مختلف پیج رو دنبال کنید. بخش الکترونیک کاربردی که در مورد آموزش الکترونیک کاربردیه که شما میتونید از پایه الکترونیک کاربردی رو آموزش ببینید، حتی بدون تخصص الکترونیک. حتما به قسمت بخش تعمیرات بورد پیجم سر بزنید. ویدیوهای آموزشی و نکته‌های خیلی ریزی توی تعمیرات بورد گفته شده که حتما به کارتون میاد. امیدوارم که مفید بوده باشه. لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه.